منم به سهم خودم خوش آمد میگم به همتون. امیدوارم مستقل از بحث‌های رسمی که اینجا ما به عنوان سخنران میکنیم بتونیم کنار جلسه بحث‌های خوبی رو در رابطه با مباحثی که منصور حکمت تو جواب به انقلاب کمونیستی، تو جواب به قدرتگیری طبقه کارگر، تو جواب به شکل دادن به یک کمونیسم اجتماعی و قوی در ایران حداقل داشته و جوابهای ماکروتری به مسائل جهانی تر داشته بتونیم با هم دیگه صحبت کنیم. تا اونجا که به ایران برمیگرده فکر میکنم اوضاعی که امروز توی ایران هست و خلایی که همه چه قیام کنندگان و چه کسانی که علیهشون اعتراض شکل گرفت نشون داد، خلای یک کمونیسم قوی، اجتماعی، قدرتمند که بتونه بورژوازی رو به زیر بکشه و یک دنیای بهتر و سوسیالیسم رو در ایران متحقق بکنه همه دیدن. بورژوازی خوشحال از این خلا و ما کمونیست ها به حق به این فکر کردیم که چگونه میشه این خلا رو پر کرد و از این زاویه بیشتر از هر زمانی مراجعه مجدد به مارکس، مراجعه مجدد به منصور حکمت به عنوان یکی از بزرگترین متفکرین مارکسیست عصر معاصر برای همه ما ضروریه. چه اونجایی که کارگری که میخواد توی اعتراض روزمره خودش اعتراضش رو قوی‌تر، متشکل‌تر و قدرتمندتر پیش ببره، بحث‌هایی مثل بحث جنبش مجمع عمومی هنوز جوابه و چه اونجایی که حزب کمونیستی میخواد توی این اوضاع نقش ایفا بکنه، مسئله مثل رابطه یک حزب کمونیستی با قدرت اجتماعی و چطور شکل دادن به یک کمونیسم اجتماعی، کارگری، مارکسیستی، ماکسیمالیست و در این حال به شدت قوی و اجتماعی هنوز منصور حکمت از نظر من جواب رو داره و هنوز باید مراجعه کرد بهش و هنوز از لابلای نوشته‌هاش میشه جوابهایی رو پیدا کرد و متدش رو راستش بیشتر از اینی که مثل فرمول ریاضی بهش مراجعه بشه، متدش رو تو برخورد به مجموعه این مسائل دید و با استفاده از اون متد تلاش کرد جنبشی رو که چندین ساله ما و طبقه کارگر براش داریم مبارزه میکنیم به پیروزی برسونیم. انتخاب این مبحث حداقل از طرف من با توجه به این اوضاع بود. منصور حکمت مباحث زیادی داره، میشه توی مباحث تئوریکش رفت سراغش و دید که چطور مارکسیسم رو از زیر آوار بیرون آورد، میشه رفت سراغ مباحث تاکتیکیش، میشه رفت نگاه کرده مباحثی که بر سر روندهایی که توی جهان ممکنه در آینده اتفاق بیفته به اونها مراجعه کرد و دید که اون متد چطوری داره روندها رو میبینه و چقدر درسته اون متد و چقدر امروز حتی جواب میده. ولی خلأ حضور یه جریان حضور کمونیسم قدرتمند تو اون جامعه حداقل یکی مثل من رو وادار کرد برم یک بار دیگه بخونم و ببینم اگر میخواهید کمونیست قدرتمندی تو اون جامعه شکل بدید چه سوالاتی در مقابلتون قرار داره و چه متدی رو باید در دست بگیرید که بتونید و چگونه میتونه یک جریان کمونیستی به یک جریان قدرتمند تبدیل بشه. و بحث حزب و قدرت سیاسی بحث کلیدیه به نظر من. امان کفات توی بحث قبلیش گفت میشه یک یا دو سند رو معرفی کرد و گفت این چکیده مباحث منصور حکمت در مورد هر موضوعیه. در مورد حزب و قدرت سیاسی هم اینطوره. میشه دو مبحث رو معرفی کرد، مسئله حزب و قدرت سیاسی، سخنرانی که در کنگره دوم حزب کمونیست کارگری ایران میکنه و بعد مسئله حزب و جامعه که در پلنوم نهم حزب کمونیست کارگری ایران که بعد از کنگره دوم برگزار میشه این دوتا بحث رو به عنوان بحث‌های فرموله منصور حکمت آورد. ولی اشتباه محض اگه کسی بخواد متد منصور حکمت رو فقط از این دوتا نوشته بیرون بکشه و تمام سیستم فکری و سیستمی که منصور حکمت در رابطه با رابطه کمونیست ها و قدرت سیاسی و رابطه کمونیست ها با جامعه هست رو فقط از این دو نوشته بکشه بیرون. ریشه بحث رابطه کمونیست ها و جامعه و رابطه کمونیست ها و قدرت سیاسی رو میشه توی تشکیل حزب کمونیست ایران تو سال 61 دید. من فقط یه نقل قول ازش میارم که اون موقع چی میگه.
میگه توی سند تشکیل حزب کمونیست ایران در گرو چیست میگه و تو دل نقد جریانات اکونومیستی که میگفتن که حزب کمونیستی حتما باید پیوند داشته باشه با طبقه کارگر تا بتونه به خودش بگه حزب و امروز دارن به یه نوع دیگه از همین سر بحث حزب و قدرت سیاسی رو به اصطلاح نقد میکنن. میگه هیچ حزب کمونیستی که از نفوذ توده‌ای گسترده برخوردار باشد نمیتواند برای مدت طولانی در اپوزیسیون بماند، زیرا یک حزب کمونیستی قدرتمند و با نفوذ در دل هر بحران اقتصادی و سیاسی جامعه سرمایه‌داری بنا به تعریف برای حل نهایی مسئله قدرت سیاسی گام برمی‌دارد. یا پرولتاریا و حزب او به قدرت میرسد و یا در نتیجه شکست انقلاب و حاکمیت ضد انقلاب شرایط و تناسب قوای نوینی در رابطه میان طبقات اصلی جامعه پدید می‌آید. تشکیل حزب کمونیست ایران همون موقع مخالفت باش با همون متدی بود که امروز در مقابل بحث‌های حزب و قدرت سیاسی طرح میشه. اگر به اون دوران مراجعه کنید میگفتن حزب کمونیستی حزبیه که اسمش تئوری پیوند بود، کسانی که اون دوره بودن باید پیوندی داشته باشه. امروز میگن حزبی میتونه بره قدرت رو بگیره که اکثریت باشه، شما نمیتونید حزب اقلیت باشید و برید قدرت رو بگیرید. میگفتن سیاست خیلی مهم نیست، مهم اینه که در دل طبقه کارگر نفوذ داشته باشید و همون موقع مارکسیسم انقلابی و منصور حکمت بحث حزب با نفوذ اما برنامه رو طرح کردن و گفتن حزبی که برنامه کمونیستی داشته باشه حتی اگر نفوذ کمی داشته باشه از طریق برنامه کمونیستیش و به خاطر برنامه کمونیستیش یک حزب کمونیستیه. و این متد رو و این نگاه منصور حکمت به اینی که رابطه کمونیسم و جامعه چی هست رو شما در تمام مسائل گرهی که منصور حکمت و مارکسیسم انقلابی و بعد کمونیسم کارگری میخواد بهش جواب بده شما این پیوستگی رو میبینید. دوره‌ای که وقتی انقلاب میشه بحثی که منصور حکمت طرح میکنه رابطه کمونیست ها و انقلابه. کمونیست ها با انقلابی که در ایران شکل گرفته و بورژوازی میخواد شکستش بده چه رابطه ای دارن؟ چگونه کمونیست ها میتونن این انقلاب رو نجات بدن؟ چگونه کمونیست ها میتونن مهر خودشون رو به این انقلاب بزنن؟ و عنصر پراتیک آگاهانه انسان یک خطیه که تو تمام مباحث و تو تمام پراتیک منصور حکمت شما میتونید ببینید. هیچ وقت این شخص نگفت انقلاب میشه، طبقه کارگر پیروز میشه، در نتیجه هیچ وقت دترمینیست نشد، هیچ وقت طرفدار تئوری تکامل تدریجی جامعه نشد و هیچ وقت با هزار من تئوری به اصطلاح مارکسیستی که طبقه کارگر باید وایسه تا نوبتش بیاد انقلاب بشه قبول نکرد و همیشه حرفش این بود کمونیست های این طبقه میتونن انقلاب کارگری رو به پیروزی برسونن، نه توده بیشکل و علالعموم طبقه کارگر. در نتیجه رابطه کمونیسم با جامعه و نقش مؤثر و نقش آگاهانه پراتیک کمونیست‌ها در جامعه خط روشنیه که تو تمام مباحث منصور حکمت مثل لنین میشه دیدش و این ویژگیه علاوه بر مارکسیسمش، علاوه بر قدرت سیاسیش، قدرت تشخیص سیاسیش، قدرت تصمیم گیری یا هر چیز دیگه که ممکنه در مورد منصور حکمت گفت، ولی این خصوصیت ویژه‌ایه که توی تمام مباحثش میشه دید. گفتم وقتی که بحث کمونیست‌ها و انقلاب مطرح میشه، وقتی که چگونگی تشکیل حزب کمونیست ایران مطرح میشه، وقتی که بحث سبک کار کمونیستی و چگونه سبک کار چپ سنتی سبک کار غیر اجتماعی هست و سبک کار کمونیستی به عنوان سبک کار اجتماعی طرح میشه، شما این خط رابطه کمونیست‌ها با جامعه رو میتونید توی بحث‌های منصور حکمت ببینید. وقتی که بحث کمونیسم کارگری طرح میشه و اینی که سوسیالیسم یکی از گرایشات و یکی از خصلت‌ها و یکی از تندنس‌های جدی در جنبش کارگری هست و ما قاعدتاً باید نماینده این گرایش باشیم، شما دوباره رابطه کمونیست‌ها و جامعه و رابطه کمونیست‌ها و طبقه کارگر رو می‌بینید. هیچ وقت نتونست این تئوری و این به اصطلاح سنت که کمونیسم اینجاست و طبقه کارگر اونجاست، چیزی که بعد از شکست انقلاب اکتبر به کمونیست‌ها تحمیل شد،
منصور حکمت رو وادار بکنه یک کلمه از این عقب بشینه که کمونیسم گرایشی در درون طبقه کارگر، گرایش آگاه، گرایش رادیکال، گرایش عدالتخواه که باید حزب خودش رو داشته باشه و با حزب خودش میتونه طبقه کارگر رو چه در مبارزه امروزش و چه در مبارزه نهاییش پیروز بکنه. تو تجربه پراتیک و حتی سیاسی اعمال حاکمیت در کردستان در دوره حزب کمونیست ایران نمونه بارز پراتیک کردن حزب و جامعه و حزب و قدرت سیاسیه. ممکنه منصور حکمت اون دوران به اون درجه‌ای که در کنگره 2 فرموله میکنه این بحث رو فرموله نکرده باشه، ولی نوشتن حقوق پایه‌ای مردم زحمتکش در کردستان و اعمال قدرت در مناطقی که حزب کمونیست ایران به عنوان مناطق آزاد داشت، اعمال قدرت یک حزب کمونیستی بود و برقراری یک رابطه به شدت اجتماعی بین یک حزب کمونیستی که سر سوزنی نه به ناسیونالیسم کرد، نه به مذهب، نه به فرهنگ عقب مانده اون جامعه تمکین کرد و مبشر برابری زن، مبشر مخالفت با ناسیونالیسم کرد، مبشر مخالفت با مذهب و نفوذ مذهب تو اون جامعه بود و در عین حال قوی بود، در عین حال اجتماعی بود. نمونه پراتیکیه از این کمونیسم اجتماعی که بعداً در کنگره 2 حزب کمونیست کارگری و بعد در پلنوم 9 به عنوان فرموله میاد و طرح میشه. در این حال این مبحث یکی از مباحثی که شاید نه فقط از طرف مخالفینش لوث میشه و کاریکاتور میشه به این عنوان که خب اینا خسته شدن از کار توی طبقه کارگر و رفتن گفتن ما میریم خودمون حزبمون میره قدرت رو میگیره، که لوث کردن مسئله است. حتی از طرف طرفداران سوریش، طرفداران سوری این بحث هایجک شده و تبیین دیگری ازش میدن و اینی که گویا تمام بحث حزب و قدرت سیاسی خلاصه میشه تو اون مقطع کوتاه چند روزه‌ای که حزب میره قدرت رو میگیره و خلاصه میشه تو اینی که شما اگر هی بگید حزب من برای قدرت سیاسی میخواد بجنگه، گویا تمام مضمون بحث منصور حکمت رو گرفتید و به اصطلاح دارید تبلیغ میکنید. هر دو مخالفین و دوستان سوری این بحث نفس مسئله و مضمون مسئله و متد منصور حکمت رو تو نگاه به حزب اجتماعی کمونیستی قوی و حزبی که برای کسب قدرت میره، هر دو این مضمون رو توهین میکنن و به عنوان مخالفین و یا موافقینش یا با هم به جدل میپردازن و یا اینکه هر کسی داره کار خودش رو میکنه. بحث حزب و قدرت سیاسی یک بخشش در مورد اینه که حزب باید قدرت سیاسی رو بگیره و میگم منصور حکمت با این دترمینیسم و این تکامل تدریجی نرفت که توی چپ سنته شما باید وایسید حزب کمونیستی کارش کسب قدرت سیاسی نیست، حزب کمونیستی کارش ترویج، تبلیغ، سازماندهی، شما میرید طبقه کارگر رو انقدر آگاهی بهش میدید تا خودش میره قدرت رو میگیره. بحث منصور حکمت فقط اون چند روزی نیست که قدرت رو حزب میگیره، لحظه قیام نیست که حزب باید آماده باشه قدرت رو بگیره، هرچند این هم هست. بحث عمیق‌ترش رابطه یک حزب کمونیستی با اون جامعه است. بحث عمیق‌تر کسب قدرت سیاسی از طرف یک حزب اونجاییه که وقتی منصور حکمت میره روی مختصات این حزب حرف میزنه و روی مختصات این کمونیسم حرف میزنه. در نتیجه خلاصه کردن بحث به اینی که خب حزب میره قدرت رو میگیره، پس اینا میخوان طبقه کارگر رو حذف بکنن و تبلیغات عوام فریبانه تحت این عنوان، تبلیغات پوپولیستی که اینها جایگاه کارگر رو نمیبینن، پوچه. و چه اونهایی که فکر میکنن خب آره حزب میره قدرت رو میگیره بدون اینکه شرایط و وضعیتی که یک همچین حزبی باید داشته باشه رو در نظر میگیرن و تلاش میکنن به یک همچین حزبی تبدیل بشن. در نتیجه وقتی که نگاه بکنید، همونطور که گفتم بحث حزب و قدرت سیاسی یک بحث در مورد چگونه یک حزب سیاسی قدرت رو میگیره نیست، یک متد و یک سیستمی که داره میگه اون حزب باید چه مختصاتی داشته باشه و فکر میکنم این هسته اصلی و مهمترین نکته است. خود منصور حکمت وقتی در این مورد صحبت میکنه، مختصاتی رو که برای یک همچین حزبی میگه، قبل از هر چیز جواب یک سوال اجازه بدیم، جوابی که خود منصور حکمت بهش میده و اونم این هست که شما حزب کل طبقه کارگر نیستید، حزب اقلیتی از طبقه کارگر هستید. مستقل از جواب تئوریک که هیچ حزب کمونیستی، هیچ حزب بورژوایی حزب کل اون طبقه نیست. اولا حزب یک گرایش معین در یک طبقه است. حزب لیبرال نماینده یک گرایش لیبرال
و نخبگان این گرایش به بورژوازیه. حزب فاشیست نماینده گرایش فاشیستی در بورژوازیه. اینطوری نیست کل بورژوازی آلمان مثلا اون دوره فاشیست شد. حزب سوسیال دموکرات نماینده یک گرایش معین در بورژوازی و نخبگان اون گرایش رو در خودش متشکل داره. و حزب کمونیستی هم همینطوره. حزب یک گرایش معین در طبقه کارگر و حزب پیشروان اون توی طبقه کارگر. در نتیجه حزب احزاب همیشه اگه از نظر تعداد بگیرید حزب اقلیت اون طبقه. بس بر سر این پرچمی رو بلند کردن. حزب کمونیستی، حزب بلشویک، حزب دوره لنین هم هیچ وقت تمام اکثریت طبقه کارگر رو با خودش نداشت. حزب اقلیت کمونیستایی بود که با کسب قدرت اکثریت شد. و به همین دلیل منصور حکمت به حق میگه مکانیزم اکثریت شدن دست بردن به قدرته. دست بردن به قدرت و قدرت رو کسب کردن شما رو اکثریت میکنه اگر نمایندگی اکثریت رو بکنید. در نتیجه بحث حزب و قدرت سیاسی بحث کودتای یک عده کمونیست علیه بورژوازی نیست. بحث کسب قدرت از طرف یک حزب با نفوذ کمونیستی است برای متحقق کردن انقلاب کارگری. حزب بولشویک بعد از انقلاب اکتبر حزب بسیار بزرگتری بود تا حزب بولشویک قبل از انقلاب اکتبر. نه فقط احزاب کمونیستی، چریک‌های فدایی توی ایران قبل از انقلاب موجودیت بسیار کوچکتری بودن تا بعد از انقلاب. وقتی که مسئله آزادی، مسئله عدالت‌خواهی، مسئله ضدیت با بورژوازی اومد تو دستور جامعه و جامعه نگاه کرد که کی چپشه که دورش متشکل بشه، چپترین رو که گیر آوردن چریک‌ها بودن. چریک‌ها قبل از انقلاب حتی اگر آزادی هم بود نمیتونستن 500,000 نفر رو فقط در تهران جمع بکنن. بعد از انقلابی که میتونن. در نتیجه اینی که شما حزب اقلیت هستید دست به قدرت نبرید، بیشتر کار جریاناتیه که به نام طبقه کارگر و با وکالت به اصطلاح وکالت از طرف طبقه کارگر رو و حزبش رو از کسب قدرت و به پیروزی رسوندن انقلابش منع میکنن. نقش مبصر رو بازی میکنن ولی در اصل یکی از موانع جدی برای متشکل شدن کمونیست‌ها و طبقه کارگر تو حزب کمونیستیشون برای کسب قدرتن. ولی برگردیم به بحثی که خود منصور حکمت میگه پیش شرط‌های اینی که یک حزبی بتونه حزب کمونیستی میگه وقتی من از حزب حرف میزنم منظورم حزب کمونیستیه. ولی پیش شرط‌هایی که یک حزب کمونیستی میتونه دست ببره به قدرت و بگه میتونم قدرت رو بگیرم چیه؟ و خودش میگه پیش شرطش قبل از هر چیزی اینه که یک کمونیسم اجتماعی باشه که به یک سنت مبارزاتی در جنبش کارگری تبدیل شده باشه و در بحث حزب و جامعه به نوع دیگری فرمول بندی میکنه که شما یک گرایش قوی متشکل و سازمان یافته در میان جنبش کارگری باشید. قوی نه الزاماً از نظر تعدادی، از نظر هژمونی، از نظر جواب دادن و از نظر راه حل گذاشتن در مقابل طبقه کارگر، چه در مبارزه امروزش چه در مبارزش برای سوسیالیسم. در نتیجه حزبی که ریشه قوی نداره، حزبی که به عنوان یک سنت مبارزاتی توی جامعه نتونسته خودش رو جا بندازه و به عنوان یک حزب اجتماعی ولی کمونیستی، ماکسیمالیست، بدون ارفاق به هیچ جنبش دیگه‌ای به رسمیتش نشناسن، ادعای اینی که میتونم قدرت سیاسی رو بگیرم در سطح ادعا میمونه. و نکته دومش اینه که این حزب باید تواناییش رو داشته باشه که وقتی که قدرت به مسئله اصلی جامعه تبدیل میشه آماده است این قدرت رو بگیره. اولا تشخیصش رو داره که الان اوضاعیه که قدرت توی صحنه سیاست به دستور روز تبدیل شده و دوما قدرتش رو داره. در نتیجه حزب قدرتمند، حزب قوی، حزبی که جامعه نه فقط طبقه کارگر و نه فقط پیشروان طبقه کارگر بلکه جامعه در ابعاد میلیونی بهش نگاه میکنه و میگه میتونه قدرت رو بندازه و میتونه قدرت رو نگه داره. در نتیجه بحث حزب و قدرت سیاسی اساساً یکی از حلقه ها و شاید آخرین حلقه‌ای که منصور حکمت تونست و به اصطلاح زندگیش بهش اجازه داد در شکل دادن به یک کمونیسم اجتماعی بحثش رو به طور تئوریک بیاره و بتونه بحثش رو پیش ببره. اینی که چقدر اون حزب در دوره خودش به اون حزب تبدیل شد یا نشد بحث دیگه‌ای که اصلا مورد بحث من نیست امروز. ولی تلاشیه که منصور حکمت برای این کار کرد.
برای همین وقتی نگاه میکنید توی بحث حزب و جامعه دیگه فقط بحث بر سر این نیست که این تابو را بشکنیم که حزب کمونیستی نمیتونه قدرت رو بگیره. معنی میکنه حزب کمونیستی چگونه میتونه قدرت رو بگیره. بحث حزب و قدرت سیاسی رابطه حزب با یک پدیده اجتماعی به اسم قدرت. قدرت پدیده اجتماعیه و شما نمیتونید بدون دست بردن به مکانیزم‌های اجتماعی قدرتمند شدن فکر بکنید میتونید حتی اگر مشخص‌ترین سیاست‌ها رو داشته باشید، مارکسیستی ترین نظرات رو داشته باشید و میلیون‌ها نفر عضوتون باشن، به عنوان یک حزب کمونیستی نمیتونید برید قدرت رو بگیرید. در نتیجه بحث بر سر رابطه حزب و شکل دادن به یک کمونیسم اجتماعیه. برای همینه وقتی که این بحث میاد معنای عملیش توی عرصه‌های مختلفی برای منصور حکمت معنی پیدا میکنه. اینی که یک حزب چگونه به خودش نگاه میکنه، چه انتظار و توقعی رو از خودش داره، تو چه قامتی خودش رو نگاه میکنه. آیا هنوز به عنوان گروه فشاری که کارش فقط اپوزیسیون بودنه و یا حزبی که آماده است و میتونه سازمان بده برای اینکه قدرت رو بگیره. در چه نگاه حزب به خودش یکی از مباحثیه که جزو به اصطلاح مباحث جانبی‌تر بحث حزب قدرت سیاسی طرح میشه. اینی که مشغله‌های این حزب چی هست؟ اینی که این حزب چقدر به مسائل اساسی جامعه و موانع پیشروی مبارزه طبقه کارگر برای سوسیالیسم مشغوله یا به مباحث حاشیه‌ای که معمولاً چپ توی خانواده خودش باهاش سر و کله میزنه. چقدر به مسائل اصلی اون جامعه میپردازه و چقدر این مسائل مشغله‌شن و چقدر تلاش میکنه به این مسائل جواب بده. پراتیک این حزب چقدر پراتیک اجتماعی و نه صرفاً حزبیه و چقدر در این پراتیک و سیاست رابطه این حزب رو با جنبش‌های اجتماعی دیگه‌ای که توی اون جامعه هست چه رابطه‌ای رو باهاشون برقرار میکنه. آیا مثل بخشی از چپ حاشیه‌ای که فکر میکنن جنبش دفاع از حق زن رقیب جنبش کارگریه بهش نگاه میکنه؟ آیا به عنوان جنبشی که مثلا در یک دوره‌ای برای محیط زیست که الان توی ایران محیط زیست نیست فقط زندگی میلیون‌ها انسانه، اون رو رقیب جنبش کارگری میبینه و با ظاهر خلوص کارگر رو منزوی میکنه از کل جامعه، اینطور به جنبش‌های اجتماعی دیگه نگاه میکنه، یا از زاویه مارکسیستی لنینیستی که امر زن امر طبقه کارگره، امر زندگی انسان امر طبقه کارگره، شادی مردم تو اون جامعه امر طبقه کارگره، رفاه همشون امر طبقه کارگره، سعادت همشون امر طبقه کارگره، اینطور به بقیه جامعه نگاه میکنه. تفاوت عظیمی که کمونیسم منصور حکمت داره با همه کمونیست‌های به اصطلاح کمونیست‌های دیگه اینه که طبقه کارگر اینطور صاحب جامعه است، نه فقط به خاطر اینی که تولید دستشه، به خاطر اینی که همه رو میتونه رها بکنه. نمیتونه دوست نزدیک جنبش دفاع از حق زن نباشه، نمیتونه دوست نزدیک مردمی نباشه که به هر دلیلی بهشون ستم دوگانه به اصطلاح اعمال میشه، نمیتونه دوست هر کسی نباشه که توی اون جامعه زیر فشار اقتصادی و یا زیر فشار سیاسی داره خفه میشه. و منصور حکمت برخلاف چپ‌های دیگه که یا در این جنبش‌ها حل شدن و کمونیسمشون رو از دست دادن یا رقیبش شدن و خودشون رو و طبقه کارگر رو منزوی کردن، نه در این جنبش‌ها حل شد و نه رقیبشون شد. به عنوان یک کمونیست، به عنوان نماینده طبقه کارگر دوست و صاحب همه این جنبش‌ها بود و تلاش میکرد جواب بده. هنوز جواب‌های منصور حکمت به مسئله زن، به مسئله سقط جنین، به مسئله اعدام، به مسئله حق کودک میده، هنوز مارکسیستی ترین، کمونیستی ترین و انسانی ترین جوابیه که هر کمونیستی و هر انسانی که انسانیت درش معنی داشته باشه میتونه نگاه بکنه. در نتیجه بحث حزب قدرت سیاسی بحث برقراری چنین رابطه بین یک حزب کمونیستی با جامعه است، بین حزب کمونیستی که جنبش‌های اجتماعی رو از آن خودش میکنه، نه درشون حل میشه و نه خودش ازشون قهر میکنه و نه رقیب خودش میدونه، مگر جنبش‌های بورژوایی ان رقبای ما، جنبش‌های با پرچم‌های روشن بورژوایی. در نتیجه بحثی که منصور حکمت داره تحت عنوان بحث حزب و قدرت سیاسی اساساً همونطور که گفتم حلقه‌ای از بحث‌هایی که منصور حکمت برای اجتماعی کردن کمونیسم
و برای شکل دادن به یک کمونیسم اجتماعی. و نقطه دیگه‌ای که داره بحث قدرتمند بودن یک حزبه. یک حزب هرچند رادیکال، یک حزب هرچند روشنبین، اگر قدرتش رو نداشته باشه و نشون نده به جامعه که قدرت انداختن یک حکومت بورژوایی و قدرت رهبری کردن یک انقلاب رو نداره، من و شما هم باشیم دنبالش نمیریم، چه برسه به طبقه کارگری که فقط زمانی به میدون میاد که مطمئن باشه پیروزیش به درجه زیادی تأمین شده. یعنی شکل دادن به این کمونیسم تمام نفس بحث حزب قدرت سیاسی و حزب اجتماعی. و خودش میگه قدرت یک پدیده اجتماعی و علنیه. یکی دیگه از منتجات این بحث حزب علنی و حزب در دسترسه. شما نمیتونید پشت پرده قایم باشید و کسی نشناستتون به عنوان انسان، به عنوان انسان‌هایی که باهاشون حرف میزنید، به عنوان انسان‌هایی که میتونن ببیننتون، به عنوان انسان‌هایی که میتونه توی بیان شما، نه تو نوشته‌های شما فقط احساس بکنه که باهاش یکی هستی و بعد فکر بکنید جامعه به دنبال تئوری‌های شما و مطالب شما فقط میاد. روشنفکران رو شما میتونید با تئوری ببرید با خودتون. طبقه کارگر و جامعه رو فقط با نوشته و تئوری نمیبرید. دخیل بودن در اون مبارزه اجتماعی به عنوان انسان‌های زنده، رادیکال، ماکسیمالیست، کمونیست با جواب‌های رادیکال طبقه کارگر رو به یک حزب کمونیستی جذب میکنه، نه صرف نوشته ها. خیلی از نکاتی که منصور حکمت از روز اول به عنوان اتحاد مبارزان وقتی که فعالیت کرد تا روز آخر، امروز بخشی از این چپ یا توتیوار تکرارش میکنه از ترم‌هایی که به کار برده و یا روش‌هاشو. ماها که سنمون میرسه یادمونه که اون دوران هیچ کس اسم خودش رو نمیگفت. شما الف ب بودید، اون یکی پ تابا بود، اون یکی س شیوا بود، یکی دیگه هر یکی. هیچ کس نمیدونست پشت این اسم کیه. امروز همه میان حرف میزنن. امروز به داده همه تبدیل شده که شما باید بیاید مردم ببینن، بشناسن. ولی این بحثیه که منصور حکمت آورد توی جنبش چپ و کمونیستی و نهایتش این بود که احزاب رو جامعه فقط از روی سیاست‌های عمومیش انتخاب نمی‌کنه، از سر دخیل بودنش در مبارزه و دخیل بودن انسان‌های زنده در اون مبارزه است که میتونه انتخاب بکنه. در نتیجه تئوریسین‌ها و نویسندگان خوب مقالات الزاماً انسان‌های مورد اعتماد جامعه نیستن، از روی اونها الزاماً انتخاب نمی‌کنه. کمونیست‌ها چرا؟ ولی جامعه تو ابعاد میلیونی حزب رو در تمام قوارش می‌بینه. در قواره اینی که چقدر شما در صف اول هستید و انسان‌هاتون چطوری اون سیاست رو معنای انسانی بهش میدن و با معنای انسانی خودش میبرن توی اون جامعه و جامعه رو به خودشون جلب میکنن. چیزی که شاید امروز میگم به داده همه تبدیل شده ولی به طور واقعی تکرار سوریش و یا تحمیلیه که اوضاع به همه کرده و تغییریه که توی اوضاع به وجود اومده. خود منصور حکمت یه نکته‌ای رو میگه، من سعی میکنم با این تمومش میکنم. اونم اینه که وقتی که ما بحث حزب و قدرت سیاسی رو میکنیم و بحث رابطه یک حزب کمونیستی رو با قدرت سیاسی میکنیم، رابطه‌ای که این حزب با قدرت سیاسی، نه به معنای دولت، به معنای قدرتی که تو اون جامعه هست، رابطه هر حزب یا هر جریانی با اون قدرت سیاسی که نشون میده آیا شما یک حزب سیاسی هستید یا گروه فشارید، یا محفل کمونیست‌ها یا یک سازمان کمونیستی هستید که غیر از اهرم فشار رسالت دیگه برای خودتون ندارید. در نتیجه جریانی که حرف کمونیستی میزنه، نشریه کمونیستی در میاره، مولای درز سیاست‌هاش هم نمیره تا زمانی که خودش رو در قامت حزبی که باید قوی بشه و حزبی که میتونه بره قدرت رو بگیره، حزبی که در دسترس همگانه و حزبی که دخیل در مبارزات و حزبی که هم قدرت و هم تیزبینی خودش رو و هم آمادگی خودش رو برای کسب قدرت داره، تا زمانی که وارد این فاز از فعالیت و این فاز از تبلیغ و این فاز از کار و این فاز از نگاه کردن به خودش نشه، هنوز یک گروه فشاره. تمام بحث حزب قدرت سیاسی، بحث حزب و جامعه، میگم اگر فقط اون دو رو بخونید تزهاست،
ولی به خطی که منصور حکمت از روز اول اومده نگاه بکنید، تلاشی برای شکل دادن به یک حزب کمونیستی اجتماعی که نه کمونیسمش رو ضعیف میکنه و نه خودش رو ایزوله میکنه و حزبی که بتونه هم کمونیسمش رو حفظ بکنه و هم ایزوله نشده باشه به اسم کارگر پناهی و کارگر دوستی، حزبیه که میتونه بره قدرت رو بگیره. این مهمترین و اصلی ترین بحثیه که شاید زیر آوار تبلیغات برای یا تبلیغات علیه بحث حزب قدرت سیاسی مخالفین و موافقین سوری بحث حزب قدرت سیاسی زیر خاک میکنن و هیچ کس بهش نمیپردازه. تمام بحث بر سر رابطه این حزب با جامعه، دست بردن این حزب به مکانیزم‌های اجتماعی قوی شدن و بالاخره دست بردن این حزب به مکانیزم به قدرت رسیدن. و این اون مضمون اصلیه که همونطور که گفتم مخالفین و موافقین سوریش فراموش میکنن و تبدیل میشه به یک شعاری که به طور واقعی تلاش 20 و چند ساله منصور حکمت برای شکل دادن به این. مرسی.